استفاده از نام دین و غرضهای ناپاک افراطگرایی به تفکر نسل جوان چه ضرر دارد و چگونه تأثیر میرساند؟ در وطنداری همه باید گزارد سهم خود، کار یک کس نیست بردن پرچم ناموس را. یا اقبال لاهوری میگوید که خدا آن ملت را سروری داد که تقدیرش به دست خویش بنوشت، بدان ملت سر و کار ندارد که دهقانش برای دیگران کشت. و امروزها اعضای جامعه جهانی به شدت نارام است و بسیار پرتنش و نگران کننده است و از نو دوباره شدت گرفتن جنگ هایی که امروز ما مشاهده میکنیم در خاورمیانه و جنگ های اطلاعاتی، مبارزه های هوش مصنوعی و من در شبکه های مجازی و دیگر و تروریسم بین المللی، جنایت های کیبری و دیگر جنایت های متشکل فراملی امروز به طور کلی جامعه جهانی را فرا گرفته است، یعنی به تشویق آورده است. و مخصوصا باید تاکید نمایم که تحمیل غایه های تندگرایانه به افکار جوانان ناآگاه و عموما به جامعه ای که قشرهای هستند و امروز طبق همون تحلیل هایی که وجود دارد اکثر جامعه تاجیکستان را جوانان تشکیل میدهند. بنابراین یعنی که زیر خوف و خطر یا که زیر هدف های هجوم های اطلاعاتی و روانی قرار دادن قشرهای جوان البته به امنیت کشور تهدید جدی محسوب می شود و از این رو در نظام معاصر امنیت ملی، منطقوی و بین المللی یعنی که مسئله های مقاومت با تندگرایی و اکستریمیسم تروریسم اهمیت خاصه پیدا نمودند و پیشوای معظم ملت هم محترم امام رحمان ضمن سخنان‌های خود در هر یک واقعه ملاقات هایی که با اهل زیا با یعنی که پیام هایی که به واسطه در اخیر سال جنبست سال صورت میگیرند تاکید میکنند که در مسئله مقاومت با اکستریمیسم و تروریسم و اون تروریسم اکستریمیسم خشونت‌آمیز یعنی که بسیار مسئله هایی هستند که در نگاه یعنی پیشوای معظم ملت پیوسته مورد تاکید قرار میگیرند و امروز خطر افزایش یابنده اکستریمیسم تروریسم و جامعه جهانی و عموما سمت ملت ها و دولت ها و عموما اون گروه های دیگری که به واسطه متحد هستند، گروه های جنایی که به شکل خصومت و زوراوری، خونرازی و نزاع‌های دینی را به راه میمانند و حتی از ناآرامی‌های قومی و مذهبی نیز استفاده میبرند، ضدیت‌های بین تمدن‌ها را امروز تحریک میکنند و اون نزاع‌های مسلحانه‌ای که امروز در کشور خاورمیانه است، در افغانستان است و دیگر منطقه‌های داغ جهان پیدایش نقطه‌های نوی داغی هستند که در گوشه و کنار سیاره ما می‌بینیم. در سوریه دیدیم ما این حادثه را، در لبنان مشاهده میکنیم، در عراق و یمن و همچنین در کشورهای دیگر منطقه و در این زمینه اوج گرفتن روحیه‌های افراطگرایی و تهدیدهایی که به امنیت کشورها مخصوصا به آسیای مرکزی تهدید میکنند و مخصوصا برای کشور ما تاجیکستان طرف اینا افزایش می‌یابند و سازمان‌های اکستریمیستی و تروریستی جهتی به صفای خود جلب نمودن جوانان از جمله به توسط جستجوی اعضای نو در شبکه‌های اجتماعی فعالیت خود را یعنی که گسترده نمودند و به واسطه توسط هوش مصنوعی و ابزارهایی که هست مثل شبکه‌های اجتماعی تیک تاک، اینستاگرام، واتساپ، فیسبوک و غیره اینها تشویقات و ترغیبات خود را به راه ماندند و امروز برای کشور ما تاجیکستان که کشور جوان است و طبقه اساسی و سازنده جامعه به حساب می‌روند، نقش آنها در تحکیم صلح و ثبات و مقاومت با اکستریمیسم افراطگرایی و همچنین رشد ترقیات کشور خیلی مهم ارزیابی می‌گردند و امروز طبق معلومات‌های آماری زیاده از 70% اهالی تاجیکستان را جوانان تشکیل میدن که البته سن آنها 35 ساله یعنی که میباشند و ما از همین مسئله یعنی وابسته به همین نگرانی‌هایی که از طرف حکومت جمهوری تاجیکستان هست به خاطر همین که جوانان بیشتر مورد هدف قرار میگیرند، در گذشته مبارزه علیه تروریسم و اکستریمیسم بود، امروز به سطح مقاومت یعنی اگر ساختارهای داخلدار معین قبلا پیشتر یعنی که مبارزه می‌بردند امروز وظیفه‌دار شدند که تمام مقامات و بغیر مقامات قدرتی اهل زیا، امام خطیبان و قشرهای گوناگونی که یعنی که در جامعه نفوذ دارند، تأثیر دارند، از آنها استفاده میکنند و امروز جمهوری تاجیکستان و حکومت جمهوری تاجیکستان تدبیرها را در این زمینه میاندیشد تا اینکه مبارزه‌های و هم مبارزه و هم مقاومت را که یعنی در دست جمعی
بر علیه امون و گروه افراطی و اکستریمیستی انجام دهد. و اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای معظم ملت پرزیدنت جمهوری اسلامی محترم امامعلی رحمان در دائما در برآمدهای خویش وابسته به همین موضوع تاکید می‌نمایند که امروز جوانان اینها قوای بزرگی کشورند و آینده ساز ملتند، یعنی که قوای بزرگ و پیشبرنده یعنی که آینده ملت میباشند. بنابراین تاکید نمایم که کشور ما که امروز کشور جوانان است و چنین پدیده‌های خطرزا امروز جامعه در امان نیست، چون که تروریست ها یعنی گروه تروریستی و اکستریمیستی و گروه افراطی همیشه تلاش می‌ورزند که تا اینکه جوانان را نخست مورد هدف قرار دهند و البته این در تأمین صلح و ثبات ما و در منفعت‌های ملی کشور ما به تاثیر نمی‌ماند. یعنی آنها تلاش میکنند تا اینکه نقطه‌های داغ را در گوشه و کنار آسیا مرکزی و تاجیکستان پیدا نمایند تا اینکه هدف‌های و غرض‌های شوم و ناپاک خود را عملی سازند.